ترجمه تسبیحات رکوع و سجده. در رکوع ما تسبیح سبحان ربی العظیم میخوانیم. ترجمهش چنین میشود که پاک است پروردگار بزرگ من. تسبیح سجده سبحان ربی الاعلا، پاک است پروردگار والا مقام من. هر کسی تلفظ سبحان ربی العظیم نتونه، یعنی همین ربی العظیم صحیح تلفظ کردن نتونه، براش اجازت است که بجای سبحان ربی العظیم یگان کلمه دیگر استفاده بره. مثلا یعنی یک کلمه ای که تلفظ کردن او کلمه براش آسانه، مثلا سبحان ربی الکریم، سبحان ربی المتین، یعنی همون اسماء الحسنایی که هست سبحان ربی الاعلا میتونه بگه، یعنی همون لفظی را تلفظ کنه که از نامهای زیبای پروردگار که تلفظ کردنش براش آسان باشه. والله اعلم بالصواب.